سلام بچه‌ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. یه صبح اردیبهشت و هوای فوق‌العاده شیراز. امروز اومدم یکی از محله‌های قدیم شیراز، محله بالاکف. الان نزدیک نارنجستان قوام و خونه زینت‌الملوک هستم. امروز میخوام یه سری از کوچه‌های قدیم شیراز رو بهتون نشون بدم. یه سری از کوچه‌های بافت تاریخی رو بریم با هم دیگه ببینیم. الان این کوچه‌ای که اومدم، این کوچه گالری است که یه سری نقاشی ها روی دیواره ها کشیدن و یه حس و حال خوبی داره کلا قدم زدن توی این کوچه ها. بریم با هم دیگه اینجا رو ببینیم چه جوریه. این دیوار سمت راستی نارنجستان قوام هست، دیوار سمت چپی هم خونه زینت‌الملوک. ویدیو هر دوتا رو گرفتم، لینکشو میذارم تو دیسکریپشن، حتما ببینید. بالا هم میذارم که اگه دوست داشتید برید حتما ببینید. فوق العاده زیبا هستن این دوتا خونه. خب اینم یه سری از نقاشی هایی که گفتم که الان میریم تا اون آخر همه رو میبینیم. یه کار خیلی خوبم که شهرداری بافت قدیم کرده، سنگ فرش کوچه های این قسمت هست. خیلی خوب شده. کلا این مسیرها رو به عنوان مسیرهای گردشگری برای توریستا و برای کسایی که میان شیراز یا حالا خود شیراز هستن درست کردن. کوچه خیلی خوشگل و باحال. بریم تا تهش رو ببینیم. سری نقاشی ها کشیدن روی دیوارا. قسمت هم فکر کنم میخوان یه سری گچکاری کنن، تازه شروع کردن اینجا رو. بریم بقیه کوچه رو ببینیم. نقاشی ها رو هم همینجوری که میبینید آقای عادل یزدی کشیدن. باشه فوق العاده. مسیرهای گردشگری رو تقریبا سنگ فرش کردن همشون رو که مشخص باشه. یه کوچه هم هست اینجا، بریم ببینیم. باز نقاشی شده این کوچه.
کلا این قسمت 5-6 تا اقامتگاه سنتی هم هست که حالا فعلا به خاطر قرنطینه بسته هستمش. این قسمت رو میبینید که دیگه آسفالت شده و سنگ فرش نیست، جزو این مسیر نیست. این کوچه هم فوق‌العاده است، خیلی قشنگه. کلاً یکم از فضای شهری انگار دوری توی این کوچه ها که قدم میزنی. بچه‌ها کوچه گالری قوام رو هم دیدیم، بریم الان کوچه قهرآشتی، بریم اونجا رو هم با هم دیگه ببینیم. 300-400 متر از نارنجستان که میان سمت شرق به سمت مصدق، تکیه مصدق، کوچه صابونی ها که یکی از کوچه های قدیمی شیراز هست اینجا. آخر این کوچه کوچه قهرآشتی است. بریم آخر کوچه با هم دیگه اون کوچه رو هم ببینیم. خب بچه ها رسیدیم به کوچه قهرآشتی. اینم از کوچه و دلیل نامگذاری این کوچه به این اسم قهرآشتی اینه که کسایی که موقع رد شدن هواپیما بود، کسایی که با هم دیگه دشمنی داشتن یا قهر بودن، وقتی از این کوچه رد می شدن و به هم دیگه می رسیدن، ناچار چشم تو چشم می شدن و همین باعث می شده که با هم دیگه آشتی کنن. بریم یه قدمی هم تو این کوچه بزنیم و بریم کوچه بعدی. خب از روبروی آرامگاه شیخ روزبهان یک کوچه هست که میخوره به مسجد نصیرالملک. اینجا هم کوچه های باحالی هست. این هم گنبد امامزاده زنجیری که توی مسجد نصیرالملک هست. ویدیو مسجد نصیرالملک رو گرفتم قبلا، اولین ویدیویی بود که گذاشتم توی یوتیوب، لینکش رو میذارم این بالا، حتما برید ببینیدش. یکی از زیباترین به نظر من مسجدهای جهان هست.
اینجا هم داره مسجد نصیرالملک. یه توضیح هم بدم در مورد محله‌های شیراز. کلاً شیراز قدیم دو دسته بوده، یکی دسته حیدری، یکی هم دسته نعمتی. الان محله اسحاق بیک هستم. این محله بالاکف، محله درب 16، محله بازارمرغ، اینا جزو حیدری‌ها بودن که پیرو سلطان حیدر بودن که یکی از عرفای اون زمان هست. محله نعمتی‌ها مثل محله سنگ سیاه، محله سر دوزک، محله لب آب، سرباغ و درب مسجد هم جزو نعمتی‌ها بودن که پیرو شاه نعمت الله ولی بودن. این دو دسته هم خیلی با هم دیگه درگیری داشتن، کلا همیشه توی جنگ و جدل بودن با هم دیگه. محله کلیمی ها و ارمنی هم که کلا کاری به این دعوا و درگیری ها نداشتن. بریم اینجا رو هم ببینیم با هم. بچه‌ها اینم نقشه شیراز قدیم، محله ها رو کامل گفته کجا هستن. الان ما محله اسحاق بیک هستیم. یه سری توضیحات هم دادن در مورد هر محله. الان سر کوچه مسجد نصیرالملک هستیم و اون آخر هم مسجد. خب بچه ها، این قسمت از بافت قدیم رو هم بهتون نشون دادم. انشالله ویدیوهای بعدی محله سنگ سیاه و محله سر دوزک هم حتما میرم و از اونجا هم ویدیو میگیرم. امیدوارم که ویدیو رو دوست داشته باشید. یادتون نره مثل همیشه که ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و اگر کانال رو هم سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید. دمتون گرم و تا ویدیو بعدی فعلا.